वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा हाँ علی درو باز کن. علی لطفاً درو باز کن. حسنا برو منو تنها بذار. نه من نمیتونم اینجوری تنهات بذارم. لطفاً درو باز کن. علی لطفاً علی لطفاً علی لطفاً انقدر خودتو اذیت نکن. من میدونم که عمه خیلی تو زندگیت برات مهم بوده، اما لطفاً مانع شو. اون هنوزم خیلی دور نشده. لطفاً. من از رفتنش به هیچ عنوان ناراحت نیستم. من فقط از این ناراحتم. اونی که عزیز خودم فکر میکردم منو فریب داد. میخواست که من از بین ببری. اون میخواست منو بکشه. برای چی؟ به خاطر پول؟ مهر و محبتم چی؟ اصلا برای اون هیچ ارزشی نداشت. تو میدونی استاد، من دیگه به هیچ عنوان به کسی اعتماد ندارم. علی من میدونم که الان تو دلت چی میگذره، اما اون بزرگت کرده. اون خیلی دوستت داره. من دیدم و دوست داشتن همینطوریه. گاهی کسی که دوستت داره یه خورده خودخواه میشه. علی نه استاد، نمیتونم. بقیه‌رم نمیتونم ببخشم. من واقعا تنها شدم. دیگه هیچ کس رو ندارم. من دیگه کاملا تنها شدم. تنها و بیکس. علی لطفاً اینجوری نگو. علی گریه نکن. گریه نکن لطفاً. همه چی درست میشه. دیگه گریه نکن. گریه نکن. همه چی درست میشه. همه چی درست میشه باشه. مامان لطفاً برگردیم. ما هنوز هم وقت داریم. عصبانیتتون رو بذارین کنار و برگردیم. من وقتی یه بار تصمیممو گرفتم دیگه هرگز اونو عوض نمی کنم. اما ماما شما همیشه به من اینو میگفتین که اون خونه شماست. با چه تلاشی هم درستش کردین. حالا چطور همه چی رو ول میکنین و میرین؟ اینی تو هم مثل بقیه در موردم اشتباه فکر میکنی. یه جایی خونده بودم که احترام برای آدم ها تا وقتیه که بهشون نیاز داری. تا وقتی اون بهم نیاز داشت بهم احترام میذاشت. دوستم داشت.
و حالا وقتی دیگه به هم نیازی نداره، همه چی رو تموم کرد. ذره حس نمی کنین که شما علی رو فریب دادین؟ همه خوشحالیاشو ازش گرفتین، پس چه توقعی دارین مامان؟ ازتون ناراحتم نباشه؟ باشه خیلی خوب. اگه تو فکر میکنی که اون به خاطر اشتباهاتم داره تنبیهم میکنه، پس درسته، بذار تاوان اشتباهمو پس بدم. اوف مامان، کجا بریم؟ خونه دوستتون؟ نه خیر. پس کجا؟ میریم خونه بابا. اما اون که خودم میدونم حتما میخوای بگی که اونجا لایق ما نیست که بخوایم ما زندگی کنیم. آره، وقتی شما میدونین که ما لیاقت زندگی در اونجا رو نداریم، پس چرا منو خودتو اذیت میکنی مامان؟ زندگی سراسر سختیه اینی، ولی ما این سختی رو میتونیم برامون آسون کنیم. فقط باید طرز فکرمون رو عوض کنیم. مامان، شما خوب میدونین که اونجا چه جای کثیفیه. آدمای عجیب غریبی هم اونجا زندگی میکنن، ما نمیتونیم اونجا زندگی کنیم. اینی آدما نباید گذشته‌شون رو فراموش کنن. اون اشتباهی که من کردم تو نکن دخترم. ببین اونجا خونه خودمونه و کسی نمیتونه از اونجا بیرونمون کنه. و لطفاً دیگه نمیخوام راجع به این موضوع بحث کنم. از اونجا دست راست برو. اما این نه، اون یکی کوچه است. آره منو کجا آوردی؟ هیچی نگو. آره همینجا ماشینو نگه دار. اینم کریتون. مرسی آقا. بریم دیگه. اینی مامان دارین چی کار میکنی؟
اینجا خونمونه. این خونمونه؟ انقدر کوچیک؟ شما به این میگی خونه؟ کوچیکه. خب که چی؟ این همون خونه ای که توش به دنیا آمدی، جایی که بابات از دستات گرفت و بهت راه رفتن و یاد داد دختر. اینجا برای من پر از خاطر است. اگه این خونه رو خیلی دوست داشتین، پس چرا همه عمرتون رو تو خونه علی گذروندین؟ چرا اینجا نموندین؟ واسه این که اون راحتی ها رو هیچ وقت تو این خونه به دست نمی آوردین. چرا واسه به هم نمیگین که این دلداری ها رو الکی به خودتون میدین یا به من؟ بس کنه نی، بسه. نمیخوام دیگه حرفاتو بشنوم. تو ذره‌ای واسه خودت ارزش قائل نیستی. تو چی میخواستی بگو ها؟ که من سرمو خم کنم و پیش پاش بیافتادم و از علی عذرخواهی میکردم و التماسش میکردم؟ آره؟ مامان، من اینو بهتون نمیگم. یعنی من فقط میخوام اینو بهت بگم که دیگه تو تنها تکیه گاه همی. منو هیچ وقت تنها ول نکنه. اگه منو ول کردی یعنی منو داری زنده میکشی. چی داری میگی مامان؟ من این جایی نمیرم. قول میدم هر چی شما بگی من همون کارو میکنم. همه حرفتون رو قبول میکنم. پاشو اینی. دارین چی کار میکنین؟ مگه نمیبینی؟ حالا اومدی اینجا نشستی، پاشو دیگه. به جای اینکه بهم کمک کنی داری هی ازم سوال میپرسی؟ مامان، من این کارا رو نمی کنم، اوکی؟ چرا؟ مگه چه مشکلی داری؟ ببین مامان، شما به هم گفتین اینجا زندگی کنین، منم قبول کردم. اما لطفاً این توقع رو نداشته باشین که من کارای خونه رو بکنم. به خصوص این کارا رو. اگه شما نمیتونین واسهتون خدمتکار بگیرن، اوکی؟ تو این محل خونه یه هیچکی خدمتکار نداره. چرا؟ چون مردم اینجا خودشون کارای خونه‌شون رو انجام میدن و در ضمن من اینقدر پول اضافی ندارم که واسه این کارای الکی بخوام خرج کنم. خونه کوچیکیه، خودمون میتونیم تمیزش کنیم. واسه همین داره نفسم میگیره. چقدر خونه کوچیکه مامان. اتاق خوابش هم کوچیکه. تخت خوابم نداره مامان. من چطوری بخوابم؟ ببین دخترم، تو زندگی گاهی یه وقتایی پیش میاد که آدم‌ها باید با این شرایط هم روبرو بشن. ولی تو نگران نباش، شرایط که همیشه یه جور نمیمونه دخترم. چرا اینجور حرفای فقیرانه ای میزنین؟ من خیلی زیاد نمیتونم اینجا زندگی کنم. چرا؟ وقتی من میتونم اینجا زندگی کنم پس تو چرا نمیتونی؟ چون اشتباه از شما بود. همه تقصیر از شما بود. تاوان اشتباه شما رو من نمیدم. از خونه من برین بیرون. از امروز من با شما دیگه هیچ نسبتی ندارم. मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही किनारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे.
ببخشید. شما با من بودین؟ آره. شما همون پلیسی نیستین که تو بیمارستان دیدمتون؟ راستش من میخواستم باهاتون حرف بزنم. میتونیم بریم تو ماشین؟ تو این ماشین؟ آره، فکر کردن نداره، فقط 2 دقیقه. باشه. علی، بیا یه چیزی بخور. نه، اشتها ندارم. یکی گفته بود که با غذا نمیشه قهر کرد. من میرم غذا بکشم. ببینم تو خیلی خوشحالی که از این خونه رفته، نه؟ موانع از سر راهت کنار رفت. آخه همیشه ازش شکایت داشتی. علی چی داری میگی؟ من اصلا حوصله حرف زدن ندارم. لطفاً از اینجا برو. آره، منم علاقه‌ای ندارم اینجا بمونم. تو هنوزم به من شک داری؟ پس تو این خونه مثل قصر تنها زندگی کن. تو واقعا خیلی خودخواهی. فقط خودتو دوست داری، نه کس دیگه ای رو. حسنا، حرف منو بشنو. من نمیخوام حرفتو بشنوم. اگه تو به من اعتماد نداری، پس من اینجا چی کار میکنم؟ تو فکر میکنی که من عمدن عمه از این خونه بیرون کردم؟ علی، من هنوز میخوام که اونا دوباره برگردن. من دیگه هیچ نسبتی باش ندارم. برای شما تموم کردن نسبت ها چقدر آسونه، نه؟ درسته. اگه فکر میکنی که من این کارو کردم، پس من باید تاوان کارمو بدم، نه؟ یعنی من باید از این خونه برم. برای تو ترک کردن من چقدر آسونه. هر وقت میبینمت حرف از رفتن میزنی. واقعا که یعنی من برات هیچ ارزشی ندارم؟ تو هم مثل بقیه منو ترک کنه برو. من بهت نیازی ندارم. من خودم میتونم تنها بمونم. تو هم برو. به هیچ کسی نیاز ندارم. منظور من این نبود علی. من نمیخواستم اذیتت کنم. من اگه هم از اینجا برم کجا رو دارم برم آخه؟ من جز تو کیو دارم؟ همه چیز من تویی. باشه، معذرت میخوام. اون روزم تو اینجوری ازم معذرت خواستی و من بخشیدمت. معذرت میخوام دیگه. گفتم معذرت میخوام. بخشیدمت. چی؟ گفتم بخشیدمت. غذا بخوری؟
باشه بیا بخورش. پسر خوب. یعنی علی راست میگفت این پلیس میتونه همه چی رو به هم بگه، اما این که به این راحتی ها حرف نمیزنه. پس چی کار کنم؟ خانم شما گفته بودین بریم تو ماشین که حرف مهمی بزنین. خب بفرمایین، حرف مهمتون چی هستش؟ آقای پلیس، من هرچی ازتون بپرسم شما راستش رو به هم میگی؟ آره معلومه که راستش رو میگم، ولی شما چی میخواین بپرسین؟ هر چی میخواین بپرسین. شما اون پسر علی کاظمی رو یادتونه که میخواستیم با هم ازدواج کنیم؟ علی کاظمی؟ ببینید خانم، کار ما اینجوریه که روزانه هزاران نفر رو میبینیم، واسه همین من یادم نمیمونه که کی علیه و کی کاظمی. اشکال نداره، من یادتون میارم. تهیه کننده فیلمه که بهتون این تهمت رو زده بود که شما یه شب اونو تو بازداشتگاه نگه داشتین. نه خیلی خانم، درست نیست. من اونو توی بازداشتگاه نگه نداشته بودم خانم. واقعا؟ همین الان گفتین یادتون نمیاد. نه خیلی راستش از حرفاتون یه چیزایی یادم اومد. فکر کنم همچین اتفاقی افتاده بودش قبلا. آخه این تمنا کجا مونده؟ اصلا به من چه؟ هر جا میخواد بره. الو بیلو، چطوری؟ من خوبم، تو چطوری؟ منم خوبم. چی شده؟ پریشون به نظر میرسی. نه خیر. اگه نمیخوای بگی خب نگو. نه داداش، منتظر تمنام. تا این وقت شب هنوز بیرونه؟ آره. والا باید بهت آفرین گفت. تا این وقت شب زنت بیرون از خونه است و تو اینجوری راحت نشستی. زن من بود که قلم پاشو میشکستم. اصلا به من چه؟ این روزا پول همه چی میخره. احترام، غیرت. اینجوری هم نیست. تمنا بدون هماهنگی من هیچ جایی نمیره. امشب یه کار مهمی داشت واسه همین رفت. این چه کار مهمی که تا این وقت شب تموم نشده؟ بی خیال، خودت میدونی اون زنت. من اگه جات بودم. وای خوشم نمیاد انقدر پشت سر تمنا حرف میزنی ها. من که میدونم تو چقدر با غیرتی. اون روزا رو یادت رفته که زنت با یکی دیگه رابطه داشت؟ گوشیو قطع کن ببینم. میلو حرف منو گوش بده. ناراحت که نشدی داداش. من واسه یه کاری بهت زنگ زدم. خب بگو کارت چی بود؟ کار من که نه، واسه این زنگ زدم که بهت خبر بدم برگای خونت آماده است. چی؟ واقعا؟ فقط همین که خانومت امضا بزنه خونه مال تو میشه. راستی من نفهمیدم تمنا جون چرا خونه رو به نام تو میزنه؟ آخه میدونی تمنا منو خیلی دوست داره. من خیلی باهاش مخالفت کردم اما اون گفت هرچی که مال منه مال تو هم هست بیلو. به خانوم باشه اینجوری باشه. خب دیگه گوشی رو قطع کن، باید به تمنا زنگ بزنم. زرزم یادت نره برگارو تو فردا به هم برسونی ها. باشه میارم. برگاه که آماده شد. از این به بعد باید چی کار کنم؟ فکر کن بیلو، فکر کن. میشه لطفاً واضح همه چی رو به هم بگی؟ که اون چرا این تهمت رو بهتون زد که اونو همه شب تو بازداشتگاه نگه داشتین؟ ای بابا، اینو چرا از من میپرسین؟ بهتره که برید از خودش بپرسین، اون بهتون راستش رو بگه. البته ممکنه بهونه چیزی بیاره. بهونه؟ واسه بهونه آوردن کسی دیگه یا پیدا نکرد؟ یه غریبه اونم یه مأمور پلیس رو پیدا کرد بهش تهمت بزنه؟ والا همینجوری به نظر میرسه دیگه که اون بهونه آورده. این دروغ گفتن رو تمومش کنین. واضح بگین چرا و به گفته کی این کار رو انجام دادین. ببینی خانم، شما چی دارین میگی؟ من که بهتون گفتم حتما دروغ گفته. باشه، پس واضح حرف بزنین. قیمت راست گفتن چقدره؟ یعنی چی؟ خانم به من سرگرد ساجد قریشی میگن.
کار من جنگیدن با دروغ و رشوه است و شما دارین به من رشوه پیشنهاد میدین. نه خیر، من همچین آدمی نیستم خانم. به هیچ عنوان از این کارو نمی کنم. مامان داری چی کار میکنی؟ من خیلی گرسنمه. اومدم دخترم، غذا درست شده، دارم برات میارم. 2 دقیقه دیگه. مامان من نمیتونم تحمل کنم. من از بیرون سفارش میدم. نه این کارو نکنی یا. بیا اینها آوردم. غذا اومد، بفرما. این چیه؟ عدس پلوه دیگه. عدس پلو؟ من نمیخورم. چرا؟ مگه آدم ها عدس پلو نمیخورن؟ مامان شما خوب میدونین که من رژیم پروتئین دارم و نمیتونم. ولی این عدس هم که پروتئین داره. من بعد سالها دارم امروز آشپزی میکنم. یه بار امتحان کنو ببین. من مطمئنم خوشت میاد دخترم. بهتون گفتم که نمیخوام بخورم. گرسنه موندن خیلی بهتره. باشه، غذا نخور. مامان معذرت میخوام. دخترم تو چرا معذرت میخوای؟ همه اینا تقصیر منه. تاوان اشتباهات منو تو داری میدی دخترم. خیلی متاسفم عزیز. نه مامان، من خیلی ناراحتتون کردم. من معذرت میخوام. شما میدونین من عدس پلو خوردم و باور کنین تو زندگیم غذای به این خوشمزگی نخورده بودم مامان. تو خوشت اومد؟ مردم راست میگن. هر غذایی که مامان درست کنه خیلی خوشمزه میشه. شما حتما گرسنه‌اید. بیای من بهتون غذا میدم. بازم بخورید. خوب فکر کنین. من انقدر قیمت بالایی واسه گفتن حقیقت بهتون میدم که از گفتن حقیقت پشیمون نمیشین. دیگه هر جور خودتون راحتین. باشه. ببینی خانم، این کار نیکه، واسه همین من مجبورم بهتون بگم. در ضمن این رانندتون قابل اعتماد هست دیگه. شما بهم قول بدین که این حرفو به هیچ عنوان به هیچ کس نمیگین. نگران نباشین. ببینی خانم، اون پسر علی کاظمی و اون دختری که همراهش بود و من تو بازداشتگاه نگه داشته بودم و پرونده مواد مخدر براش باز کردم تا اون نتونه به عروسیش برسه. همه اینا رو من نکردم، بلکه به گفته اون عمه ناهیدش این کار انجام دادم. راستش من خیلی بهش فهموندم که
خانم این کارو نکن، این ظلمه. این برادر زادته، ولی اون قبول نکرد. راستش اون بیچاره خیلی جیغ و داد زد و خیلی گریه کرد که منو ول کن، من امشب عروسیمه. اما چی کار میکردم؟ اونو نمیتونستم آزادش کنم. منم مجبور بودم یه سری کارا رو انجام بدم. باید شغلمو یه جوری ادامه بدم دیگه خانم. یه اشتباه شما زندگی 3 نفر رو نابود کرد. شما اصلا میدونین این یونیفرم واسه محافظت از مردم میپوشه، ولی شما راستشو بخواین تمنا خانم، من خیلی ناراحت شدم و اشتباه بزرگی ازم سر زد. من نباید این کارو میکردم، اما این مسائل تقصیر من نیست، همش تقصیر اون عمه. ولش کن، شما برین از اون بپرسین. من نیازی ندارم از کسی چیزی بپرسم. راننده نگهدار. شما میتونی بری. راستی این نقد میشه دیگه، نه؟ خداحافظ. را بیافت. این داره دروغ میگه تمنا. من و استاد تموم شب تو بازداشتگاه این آدم بودیم. جناب سرگل چرا این کارو میکنی؟ این مسئله زندگی ما دوتاست. من نمیدونم به چه دلیل این کار انجام دادین، ولی امروز جلوی اینا حداقل راستشو بگین. تمنا لطفاً حرفمو باور کن. لطفاً منو باور کن، من دارم بهت راستشو میگم. تمنا من فکرشم نمیکردم تو منو تنها بذاری، اونم تو شرایطی که از همه بیشتر به نیاز داشتم. علی، من قبول دارم که عمه اشتباه کرده، اما اینم یادت باشه که اون دوتا خیلی تنها شدن. کجان و تو چه حالین؟ تو یه بار اجازه بده من به اینی زنگ بزنم. تو چرا حرف منو نمیفهمی حسنا؟ چرا هر بار اسم اونا رو میاری؟ گفتم که نمیخوام باشون رابطه‌ای داشته باشم، همونطور که اونا محبت منو فراموش کردن. من خیلی هم رو دوست داشتم، اما اون در عوض میخواست جون منو بگیره. این من بودم که فقط توهم داشتم. حسنا اون منو دوست نداره. من نمیتونم ببخشمش حسنا. همه دیگه نه تو این خونه و نه تو دلم جایی نداره. علی چی داری میگی؟ حسنا من تو زندگیم یه سری اصول دارم. اول اینکه من فریب رو تحمل نمی کنم و در آخرم بهت بگم هیچ وقت از حرفم بر نمی کردم.
چی شده انی؟ خوابت نمیبره؟ چطوری میتونم بخوابم مامان؟ پشه ها مگه میذارن بخوابم؟ واقعا؟ من که اسپری زده بودم دخترم. پشه های اینجا کنن. اون اسپری مدرن اینجا تأثیری نداره. چرا عصبانی میشی عزیزم؟ من میدونم که از اینجا بودن راضی نیستی و بدت میاد از اینجا، ولی به اینم فکر کن اگه من بعد مرگ بابا تو رو از اینجا نمی بردم و تو اینجا بزرگ می شدی، اون وقت باید همه چی اینجا خوشت می اومد و از هیچی بدت نمی اومد. بازم همون حرف؟ مامان شما نباید من از اینجا می بردین. حالا که از اینجا بردین نباید همه چی رو ول می کردین و دوباره برمی گشتین. شما اون زمان عجله کردین، الان عجله کردین. انی بس کنین، بذارین بخوابم. کاری داشتی؟ نه فقط خوابم نمیومد. من که بهت گفتم رو مبل خوابت نمیبره. بیا اینجا بخواب. موضوع این نیست. پس موضوع چیه؟ هیچی نیست. میرم هر طور شده بخوابم. تو هم بهتره بخوابی. باشه. شب بخیر. شب بخیر. تمنا کجایی تو؟ کم کم دیگه خوابم گرفته. دیر وقت شده و عین خیالشم نیست. من اینجا الکی منتظرشم. معلوم نیست کجا رفته. نکنه یه وقت پیش علی رفته باشه. تمنا جون شما کجا بودین؟
شما حالتون خوبه؟ اینم آدم عجیبیه، چرا جوابمو نداد؟ منم برم بخوابم بابا، چرا همش باید منتظر این بمونم؟ بیلو نمیدونم این کجاها داره میره و میاد. مامان تو هم منو گیره چه آدمی انداختی یا؟ به به، خدا رو شکر از اتاق بیرون اومدی. من برات صبحونه تازه درست میکنم. علی، اینجا نه، اینجا بشین. اونجای بزرگ خونه یعنی عمه است. درسته که اون با همون نیست، ولی من هیچ وقت نمیخوام جاشو بگیرم. علی اگه اینقدر دلتنگشی حداقل یه بار بهش زنگ بزن. نه، نه، من این کار رو نمی کنم. آخه تا کی میخوای اینطوری کنی؟ تو باهاش پیوند خونی داری و این پیوند به این راحتی تموم نمیشه. پیوند با احساس به وجود میاد دوستا، و وقتی احساس تموم بشه هیچ پیوندی باقی نمیمونه. هیچ پیوندی باقی نمیمونه. من صبحونتو میارم. صبح بخیر دخترم. صبح بخیر مامان. راستی انی، من صبحونتو حاضر کردم و تو آشپزخونه است. سر وقت بخور عزیزم. مرسی. شما جایی میرین؟ آره. کجا؟ خب شرکت دیگه، پس کجا؟ مامان شما چطور شده؟ چطوری میتونین برین شرکت؟ چرا؟ اون شرکت مال منم هست. واقعا؟ اگه اینجوری اون خونه هم مال شما بود. تو چی میخوای بگی؟ خیلی ساده است مامان. علی همه روابطش رو با شما تموم کرده. وقتی اون شما رو از زندگیش بیرون کرده، آیا اینو تحمل میکنی که برین شرکتش؟ اون شرکت فقط مال علی نیست، مال منم هست. من روز و شب تلاش کردم که اون شرکت رو به اینجا برسونم. همینو من بهتون گفتم مامان. شما باید با علی حرف میزدین، اینجوری خونه رو ترک نمی کردین. من هر کاری کردم کاملا درست بود. این کاری که الان میکنین خیلی اشتباهه. دیگه تحمل تحقیر شدنتون رو ندارم. به این فکر کنین که اگه رفتین شرکت و علی شما رو از اونجا بیرون کرد، واسهتون آبرویی میمونه. پس من چی کار کنم؟ چطوری زندگی رو بگذرونیم آخه؟ مامان تو حسابتون هیچی پول نیست؟ همه ی حسابای من و علی مشترکه. بدون امضای ما دوتا هیچ چکی نقد نمیشه. من هیچ وقت تو حساب شخصیم زیاد پول نمیریختم که علی شک نکنه. این یعنی علی هم بدون امضای شما نمیتونه چک و نقد کنه. پس اون خیلی زود پیشتون برمیگرده و باهاتون حرف میزنه.
الو؟ من فکر نمی کنم این نقش بهش بیاد. من یکی رو میخوام که پر انرژی و کاریزماتیک باشه. من بعداً باتون تماس میگیرم. ای بابا، چرا تو چای آوردی؟ پس خدمتکار کجاست؟ من کار کردم برای شما رو دوست دارم. الان میام. کجا داری میری؟ میرم صبحونت رو درست کنم. حالا صبحونه هم میخورم. فعلا بیا بشین. حسنا، داشتم به این فکر میکردم از وقتی که اومدی تو این خونه من هیچ جا نبردمت. علی، من میدونم که تو خیلی حواست بهم هست، ولی اینم میدونم که از روزی که من و تو با هم عقد کردیم تو با مشکلات زیادی روبرو شدی. واسه همین من نه اصلا بهش فکر کردم و نه اصلا همچین توقعی دارم. نه حسنا، همه اشتباهات از منه. من در واقع نتونستم تو رو درک کنم و رفتار درستی باهات داشته باشم. اما من الان میخوام اشتباهاتم رو جبران کنم. تو هیچ اشتباهی نکردی علی، همین که کنارمی برام کافیه. من میخوام که با هم بریم سفر و یه خورده با هم در واقع وقت بگذرونیم تا هم تو منو بهتر بشناسی و هم من تو رو. ما میخوایم یه عمر با هم زندگی کنیم حسنا. برای همین، برای رسیدن به درک و تفاهم، احساس میکنم باید بریم سفر برای هر دوی ما خوبه. کجا دوست داری بریم؟ یعنی چه جایی رو بیشتر دوست داری که با هم بریم؟ هر جا که تو بخوای. نه، این دفعه تو باید بگی کجا بریم. بالاخره یه جایی هست که دوست داشته باشی بری. بیشتر از کجا خوشت میاد که اونجا رو بری و ببینی؟ علی، بیشتر از سفر هم سفر مهمه و من اونو دارم. پس ما هر جایی بریم اونجا با بودن در کنار تو زیبا به نظر میرسه. تو همونقدر که خوبی، حرفای خیلی خوبی هم میزنی. فرح گوش کن. بله. خانم کجاست؟ تو اتاقشه. باشه برو. حتما داره گریه میکنه. هر وقت که میبینیش داره گریه میکنه. شاید مامان راست میگفت. این الان بهترین فرصته، چون تمنا همیشه غمگین و پریشونه. الان موقعیتی که هر برگی رو که بهش بدم امضا کنه راحت امضاش میکنه و روحش هم با خبر نمیشه. آره بیلو، این بهترین فرصته. احمق، برو برگی ها رو بگیر. آها. من با اون هیچ رابطه‌ای نمیخوام داشته باشم، فهمیدی؟ اما من تو حساب شخصی این پول رو انتقال میدم. خب الو. بله آقای مدیر. بله ناهید هستم. میخواستم از حساب مشترکم یه مقدار پول به حساب شخصیم واریز کنم. چی؟ بله درسته. بله خیلی ممنون. چی شده مامان؟ مدیر بانک چی گفت؟ مدیر بانک میگفت که علی امروز صبح همه حسابا رو خالی کرده. اون به من شک داره. مامان موضوع همینه دیگه. حالا اگه علی هم بخواد نمیتونه بهتون اعتماد کنه. من نمیفهمم که الان چی کار کنیم. من نمیفهمم اینو. مامان داشتم فکر میکردم یه کاری پیدا کنی. نه خیرنی، با وجود من نیازی نیست تو کار کنی. من از علی حقمو میخوام.
چه حقی مامان؟ شما حق علی هم گرفتین. ای بابا تمنا جون، شما که اینجا نشستین من همه خونه رو دنبالتون گشتم. چرا؟ شما حالتون خوبه؟ دیشبم که دیر کرده بودین همه چی رو به راهه؟ آره من حالم خوبه. راستش حق ندارم چیزی بگم، ولی اگه مشکلی دارین به هم بگین، شاید بتونم کمکتون کنم. من به کمک کسی نیاز ندارم. در ضمن الان هیچ کس نمیتونه کمکم کنه. چی شده؟ اینجا چی میخوای؟ راستش یه سری برگه های بانکیه. حساب جدید باز کرده بودین نه؟ از طرف بانک اومده. آره ولی مدیر میگفت باید اونجا برم واسه امضا کردن. آره درسته، ولی وقتی که فهمیدن عمه فوت شده به خاطر همین برگه ها رو فرستادن خونه. باشه بذار امضاشو میکنم. نه باید الان امضاش کنین. راستش بانکی نمیدونم چرا عجله داره. باشه بگو کجا رو امضا کنم. الان میگم، بفرمایید. چند تا دیگه؟ یه خورده دیگه مونده. این؟ اینم آخریش. वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा, या रब्बा करे किसी प्यार